فکرشو بکن میخوای کتاب بخونی ولی یهویی چیزی که انتظار نداشته باشی اتفاق بیفته. بله برقا رفتن، ولی اصلا جای نگرانی نیست، چون یه چراغ مطالعه شارژی میتونه کار تو راه بندازه. بریم که با هم بسازیم. خب دوستان، برای ساخت این وسیله اول باید کارهای لامپ انجام بدیم. یه لامپو کاملا تخلیه می‌کنیم، اینو می‌ندازیم دور، دیگه بکار نداریم. اینم باید ازش جدا کنیم. بعد لامپو به 3 تیکه تقسیم می‌کنیم. خب دوستان، به این 2 تیکه فعلا نیاز نداریم و باید یه کارتون به دور این به اندازه خودش دورش بدیم. خب دوستان، دایرمون به همین حد دیگه باید توی این جا بشه. بعد ببینید چه صاف و دقیق توش جا شده. خب دوستان، 2 تا پاور LED 1 وات هم برای پروژمون باید استفاده کنیم. خب دوستان، دقت کرده باشیم پایه ها رو باید از سمت هم منفی به منفی، مثبت به مثبت بذاریم. چش دو ابرو. حالا باید یه سوراخ ریز این وسط بزنیم برای سیم کشیامون. بلکه چقدر ریزه. خب دوستان، برای اینکه قطب‌ها رو گم نکنیم اونجا قطب‌ها رو می‌نویسیم، یا مثبت یا منفی. بله، این منفی یا این مثبته. برای اینکه قطب‌ها رو گم نکنیم دوستان، فلت باید بکشیم برای لامپ. فلت یه اولیش، اینم دومیش. بله. اینم از این دوستان، فلت کشیمون انجام شد. خب دوستان، با یه سیم مثبت و یه سیم منفی از این وسط رد کنیم اینجا. بعد حالا باید لگیمشون کنیم به فلت. خب دوستان، همونطور که گفتم مثبت به مثبت، منفی هم به منفی. خب دوستان، دیگه کاری با این نداریم، بریم سراغ قسمت اصلی ماجرا، یعنی وصل سرپیچ لامپ. اینم از این. خب دوستان، یه مقاومت 100 ohمی هم نیاز داریم که یه وقتی لامپمون بر اثر ولتاژ زیاد نسوزه. اینو اینجا میذاریم، این هم باید ببندیم روی این. خب دوستان، باید قطب مثبت لامپمون رو به سرپیچ لگیم بزنیم. خب دوستان، دیگه کارهای لامپ به طور کامل تموم شد. ما اینو هول بدیم داخل، این سیم هم بیاریم بیرون به این شکل. این سیم باید اینجا باشه دوستان، ببینید باید اینجا باشه و اینم میبندیم میره تو. خب دوستان، ما دیگه کاری با لامپ نداریم، میریم سراغ کار اصلی. خب دوستان، قسمت اصلی ماجرا این چراغ مطالعه‌ای هست که خرابه و ما میخوایم شارژش کنیم. اول اینو باز میکنیم، هولدر رو از توش جدا میکنیم، این سیما رو باید جدا کنیم. اینم از این. حالا باید یه سیم جدید براش از این خرطومی رد کنیم. خب دوستان، این سیما رو باید اینجا گیر بدیم بهش، هم از چند جهت باید بهش گیر بدیم. اینطوری برای سیم جدید باید از 3 طرف همدیگه متصل بشن. خب دوستان، سیم جدیدمون هم به خرطومی کشیده شد و اضافه شد. حالا باید سیما رو به هولدر متصل کنیم. خب دوستان، خب دوستان، دیگه کاری هم با این قسمت نداریم و وقتی که لامپ رو ببندیم سر جاش و دیگه با این قسمت کاری نداریم، میریم برای نصب باتری. دوستان، این لامپ رو به هیچ عنوان تو سرپیچ 220 ولت وصل نکنید که خیلی خطرناکه. خب حالا باید یه ماژول شارژر اینجا بذاریم، اینجا. خب دیگه جای شارژرمون هم در آوردیم. اینطوری
اینم از این. خب دوستان حالا باید سیم هولدرمون رو به مدار لحیم بزنیم. حالا باید سیم رو بکشیم برای کلیدمون، کلید روشن خاموش لامپ. خب دوستان به دلیل محدود بودن فضا ما مجبور شدیم فیلمو نگیریم و کلید رو لحیم بزنیم، ولی خب دیگه شما خودتون فکر کنم لحیم زدن کلید رو قطعا بلدین دوستان. خب اینم از دکمه. بله دوستان سیم کلید رو حالا باید به اینجا لحیم بزنیم. حالا میریم سراغ قسمت خیلی کاملش، یعنی نصب باتری لیتیوم. خب دوستان اینم از باتری 2800 میلی آمپری لیتیوم یونمون که حالا باید سیماشو به اینجا لحیم بزنیم. روی اولیش خب اینم از آخریش. خب دوستان این از داخل پروژمون دیگه تقریبا تمومه، تقریبا که نه کاملا، ولی درش هم ببندیم دیگه کاملا تمومه. دوستان تمام مراحل چراغ مطالعه‌مون تموم شد، فقط مونده تستش که این هم از نورش، که نورش برای کتاب خوندن واقعا عالیه. این از خاموش شدنش، این هم از روشن شدنش. برای مواقعی که برق میره بسیار عالیه و میتونیم با خیال راحت کتاب بخونیم.